توی تاریخ پادشاه‌ها، امپراتورها، رهبران و رئیس جمهورای زیادی بودن. آدمایی که قدرتشون همیشه جلوی چشم همه بوده و تسلیم‌هاشون زندگی میلیون‌ها نفر رو عوض کرده. اما تقریباً همیشه یه چیز درباره‌شون معلوم بوده: خانواده‌شون. همسر، بچه‌ها، عکسای خانوادگی، مصاحبه‌ها یا حتی حاشیه‌ها بالاخره یه جای دیده میشد. اما تو قرن 21، قرنی که هر کسی یه موبایل با دوربین داره و همه چیز خیلی سریع پخش میشه، یه نفر تونسته کاری بکنه که خانواده‌اش تقریباً نامرئی بمونه. نه عکس رسمی، نه حضور عمومی، نه توضیح واضح. اون شخص کسی نیست جز ولادیمیر پوتین. و این خانواده‌ایه که سالهاست مردم فقط سایه‌ای ازش دیدن. دختران مرموز ولادیمیر پوتین. امروز قراره بریم سراغ دنیایی که عمدن از دید مردم پنهون نگه داشته شده. دنیایی پر از پول، نفوذ، پروژه‌های میلیاردی، رابطه‌های پشت پرده و سکوت حساب شده. دنیایی که نشون میده قدرت واقعی فقط تو سیاست نیست، بلکه تو کنترل اطلاعات هم هست. پس تا آخر ویدیو همراه من باش، چون احتمالاً چیزهایی میشنوی که کمتر جایی دربارش حرف زده شده. ولادیمیر پوتین سالهای خط قرمز مشخص داشته: زندگی شخصی. اون بارها گفته خانوادش نباید تو سیاست باشن و نباید رسانه‌ها براشون کنجکاوی کنن. اما واقعیت اینه که این حد از پنهانکاری حتی برای رهبران اقتدارگرا هم کم سابقه است. طبق گزارش‌ها، دختران پوتین تو دوران کودکی با اسمهای خانوادگی جعلی به مدرسه می‌رفتن. معلم‌ها اجازه نداشتن درباره هویت پدرشون سوال کنن و همکلاسی‌ها نمی‌دونستن که پدرشون یکی از قدرتمندترین مردهای روسیه است. دلیل اصلی؟ امنیت. پوتین دشمنان زیادی داره و میدونه خانواده آسیب پذیرترین نقطه یه رهبره. بنابراین تصمیم گرفت دخترانش رو از همون اول از هر نوع توجه عمومی دور نگه داره. طبق اطلاعات موجود، 3 زن به عنوان دختران پوتین شناخته میشن: ماریا ورونسووا، کاترینا تیکانووا و دختری که رسما تایید نشد، لویزا روزووا. زندگی هر 3 عجیب و ترکیبی از سکوت مطلق و دسترسی به منابعی که برای مردم عادی تقریباً غیر قابل تصوره. ماریا ورونسووا دختر بزرگتر، آرام و کم‌حاشیه است، اما پشت این آرامش یه مسیر حرفه‌ای خاص وجود داره. ماریا پزشک است و روی هورمون‌ها و غددی که هورمون‌ها رو به خون میفرستن کار میکنه. تحصیلاتش رو تو معتبرترین مراکز علمی روسیه گذرونده و خیلی زود وارد پروژه‌هایی شد که برای خیلی از پزشکا حتی تو رؤیا هم دست نیافتنیه. هویت ماریا زمانی لو رفت که رسانه‌ها متوجه شدن او یکی از هم‌بنیانگذاران شرکت پزشکی نومگوه و قراردادهای بزرگ و درآمدهای میلیونی داشته. این افشاگری غیر مستقیم نام واقعی او رو به عنوان دختر پوتین تایید کرد. نقطه عطف حرفه‌ای ماریا ورودش به نومگو بود. سال 2019 به عنوان هم‌بنیانگذار معرفی شد. قبلش نومگو تقریباً درآمد قابل توجهی نداشت، اما بعد از حضور او مسیر شرکت ناگهانی تغییر کرد. قراردادهای بزرگ بسته شد، سرمایه‌گذاری‌های سنگین انجام شد و پروژه‌هایی شروع شد که بدون حمایت‌های خاص به سختی ممکن بود. بین سالهای 2019 تا 2022 ماریا حدود 944 میلیون روبل درآمد کسب کرد، یعنی بیشتر از 10 میلیون دلار. ماریا علاوه بر نومگو تو دانشگاه دولتی مسکو هم سمت رسمی داشت و حقوق ماهانه می گرفت. این مبلغ در مقایسه با درآمد نومگو خیلی نبود، اما نشون میداد جایگاهی رسمی تو ساختار علمی کشور داره. ترکیب حضور دانشگاهی، شرکت خصوصی و شبکه‌ای از افراد قدرتمند فرمولیه که فقط برای عده‌ای کمی جواب میده. ماریا حالا با یوگنی ناگورنی ازدواج کرده، مردی که سالها پیش به خاطر رفتار پلیس روسیه از دولت شکایت کرده بود.
همین اطلاعات عمومی و افشاگری ها باعث شد هویت ماریا و رابطش با پوتین روشن‌تر بشه. کاترینا تیخانووا، دختر دوم، یه شخصیت متفاوت داره. فعالتر، اجتماعیتر و شبکه محوره. وقتی بچه بود، رقصنده باله بود ولی کم کم وارد دنیای دانشگاه، مدیریت و پروژه‌های کلان شد. هویت او سالها ناشناخته بود تا اینکه سال 2015 گزارش‌ها و عکس‌ها از پروژه‌های دانشگاهی و حضورش در کرملین باعث شد مطمئن بشن که او هم دختر پوتینه. به عبارتی هویت کاترینا از طریق پروژه‌های دانشگاهی بزرگ و ارتباطات با مقامات کرملین لو رفت. کاترینا مسئول پروژه عظیم توسعه پردیس دانشگاهی بود، پروژه‌ای با ارزش حدود 7 میلیارد دلار و بودجه دولتی. مشاورانش اغلب آدم‌هایی بودند که ارتباط نزدیکی با کرملین داشتند. این پروژه فقط یک طرح علمی ساده نبود، بلکه نمادی از پیوند علم، سیاست و سرمایه تو روسیه مدرن بود. کاترینا تو رویدادهای بین‌المللی مثل مجمع اقتصادی سنت پترزبورگ هم به عنوان نماینده علم و نوآوری روسیه حضور داشت. اندازه نفوذ دقیقش سخت بود، اما حمایت‌های مالی و سازمانی نشون میده جایگاهش فراتر از یه مدیر دانشگاهیه. وقتی گزارش‌ها درباره ازدواج و پروژه‌هاش منتشر شد، هویت کاترینا به طور غیر مستقیم تایید شد و او به عنوان دختر پوتین شناخته شد. بخش مهمی از ثروت و نفوذش به ازدواجش با کریل شامالوف برمیگرده. کریل پسر یکی از دوستان نزدیک پوتینه و سهامدار بانک روسیه. بعد از ازدواج، کریل تونست 3.8% از سهام شرکت پتروشیمی سیبور رو با پرداخت فقط $100 بخره. ارزش واقعی سهم حدود 380 میلیون دلار بود. این معامله نشون میده روابط در حلقه نزدیک پوتین چقدر قدرت داره. بعد از این کاترینا و کریل زندگی لوکسی تو روسیه و خارج شروع کردن. یه ویلای چند میلیون دلاری تو فرانسه خریدن و سبک زندگیشون برای خیلی‌ها تو روسیه غیر قابل دسترس بود. اما مرموزترین بخش این داستان به دختری باز می‌گردد که وجودش هرگز به طور رسمی تایید نشده. لویزا روزووا. گفته می شود او دختر سوتلانا کریوونوگیخ است. زنی که زمانی نظافتچی بود و بعدها به میلیونری با ثروتی در حدود 100 میلیون دلار تبدیل شد. هیچ سند رسمی وجود ندارد که لویزا را مستقیما به پوتین مرتبط کند. اما سبک زندگی لوکس، املاک گران قیمت و دسترسی به منابع مالی قابل توجه باعث شده این گمانه‌زنی‌ها سالها ادامه پیدا کند. در کل، از نظر پوتین و نزدیکانش احتمالاً مخفی نگه داشتن خانواده اقدامی حساب شده برای حفظ امنیت و قدرت بوده. از نظر رسانه‌ها و سازمان‌های اطلاعاتی هم همین رازآلودگی باعث شده داستان دخترانش همچنان جذاب بمونه و تحلیل‌ها و گمانه‌زنی‌ها بارها و بارها منتشر بشن. البته به نظر خودم سکوت و عدم افشای مستقیم خودش یه ابزار قدرته و به پوتین اجازه میده کنترل روایت رو داشته باشه. به نظر شما دلیل اصلی پوتین چی میتونه باشه؟ راستی اگر با این ویدیو حال کردی لایک یادت نره. رفقا اگر ایده‌ای در مورد موضوع ویدیوی بعدی دارید حتما تو بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی بدرود.